به نام خدای رنگین کمون. سلام، من سینا ولی‌الله هستم و با یکی دیگه از مجموعه برنامه‌های چند شنبه از MBC پرژیا در خدمت شما. این برنامه رو تقدیم می‌کنیم به کودک پرسشگر خوش‌آتیه ایرانی کیان پیرفلک که امشب شب تولدشه. فردا هم کودکان زیادی در شهرهای مختلف جهان سال روز تولد کیان رو جشن می‌گیرن که اطلاعات بیشترش رو میتونید از پیج مادر کیان دنبال کنید. اما قبل از اینکه در مورد خبرهای چند روز اخیر باهاتون صحبت کنم، میخوام یه یادآوری داشته باشم از یک حماسه ملی که چند سال پیش اتفاق افتاده. فکر کنم 5-6 سال پیش بود که یه شایعه‌ای توی اینترنت پخش شد در مورد گرفتن تابعیت روسیه از طریق ازدواج. و هر خارجی که با یک دختر روس ازدواج کند 15,000 دلار و تابعیت روسیه داده می شود. بله، پخش شدن این شایعه همانا و صف بستن براد پیت ها و جورج کلونی های مجرد وطنی جلوی در سفارت روسیه همانا. یکی هم نبود بهشون بگه اون پوتین اگه جیبتو نزنه و عمتو عقد نکنه خودش خیلیه. اما کو گوش شنوا. ولی حالا چی شد که این موضوع یادآوری کردم؟ در هفته گذشتم باز خبر که نه، البته شایعه‌ای از همون جنس توی خبرگزاری‌ها پخش شد در مورد کشور سوئد. بله، شایعه به رسمیت شناخته شدن سکس در کشور سوئد به عنوان یک ورزش، موضوعی که باعث شد بازم موجی از امید و انگیزه در بین پیر و جوان ایجاد بشه و همه اونایی که این سال بود از شنبه می‌خواستن برن باشگاه یهو انگیزه ورزش کردن رو گرفتن، غافل از این که اینم شایعه‌ای بیش نبود و اصلا اگه حقیقت هم داشت چه فایده. ماشاءالله توی کشور ما انقدر کمر طلای ارزشی زیاد داریم که چیزی به من و شما نمیرسه. و حالا گزارشی ببینیم از یک خانواده پرجمعیت و موفق که بیشتر فرزندان مسیر زندگی پدر را انتخاب کردند. حالا اون پدرشون چی کاره بوده که حتی ادامه دادن مسیرش هم دستاورد محسوب میشه؟ دانشمند ریاضیه؟ فیزیکدان برجسته است؟ مهندس راه و ساختمان؟ نخبه شیمی؟ فضانورده؟ البته نه، خب قاعدتاً یه همچین آدمی که 70% عمرش رو توی تخت خواب گذرونده باشه باید خیلی بیکارتر و مفخورتر از این حرفا باشه. خانواده‌ای 75 نفره با بیش از 25 روحانی. 75 نفر؟ تازه 25 تاش هم آخونده؟ حاجی یه تنه سرانه تولید آخوند در کشور 2 برابر کرده. یعنی اینقدر که کمر این بزرگوار روزخون تحویل جامعه داده خود اوضاع علمیه نداده. 3 تا دختر 8 تا پسر. جلسات خانوادگی داریم، برادرها خواهرها دور هم؟ والا با این فرمونی که شما پیش گرفتید احتمالاً جلسات رو روی هم برگزار میکنید نه دور هم. بزرگی میفرمود که وقتی کسی شغل پدر رو ادامه میده یعنی پدر موفق بوده تو اون شغل. بله، ولی خب شما اگر میخواستید شغل اصلی پدر رو ادامه بدید باید مغازه تلمبه فروشی میزدید. فرزندان خودتون رو به فرزندآوری تشویق میکنید؟ 100%. من همچین توی بسیار تاکید رو بهشون دارم. تاکید به چی؟ این روند دیگه اسمش فرزندآوری نیست آخه، داره شبیه جوجه کشی صنعتی میشه. بیخیال بابا، بحث دیگه 75 نفرید و این تازه آماریه که مال همین لحظه است. شماها رو باید عین نرخ دلار لحظه‌ای آمارتون رو گرفت، چون یهو دیدی حتی تا آخر همین مونولوگ تعدادتون 3 رقمی شده. من خودم دیدم این تو زمان کرونا بالاخره اونا که فرزند کمتر داشتن بیشتر تو این اذیت شدن و اینا، ولی خب ما هم جمع خودمون که دور همیایی که داریم و اینا بالاخره خوبیای خاص خودشو داره. چی گفتین الان؟ این طفلی انقدر زاییده دیگه مشاعرشو از دست داده کلا. کرونا چه ربطی به فرزند آوری داره؟
بابا شما که خودتون سرعت شیوعتون از کرونا اومیکرون هم بیشتره. نکنه منظور اینه که چون زیاد بودین هر کدومتون از کرونا میمردید شما سریع یکی دیگه میذاشتید جاش. وقتی یک فرزندی اضافه میشه، یک فرد اضافه میشه، خدا توجهش بیشتر میشه. طبیعیه. خب خدا وقتی میبینه با این قیمت‌های پوشک و شیر خشک و پستونک و مهد کودک و اسباب بازی یه نفر هر 6 ماه یه بار یه بچه به بچه‌های قبلیش اضافه میکنه، خب توجهش جلب میشه دیگه. میگه این چه خریه من آفریدم. آقای بهادری جهرمی از تصویب آیین‌نامه‌ای برای حمایت از فرزندآوری و خانواده خبر داد که بر اساس اون به نوزادان متولد سال 1400 1 میلیون تومان و نوزادان متولد امسال 1.5 میلیون تومان تعلق میگیره. سهام میدن واسه بچه؟ پس همون این عزیزای ویدیوی قبل یه پا گرگ بال استریت بودن واسه خودشون. حاج آقا هر جمعه شب داره با تحلیلای فاندامنتالش یه تنه شاخص کل بازار سرمایه رو بالا و پایین میکنه، منتها تو تخت خواب. هدیه نهاد نمایندگی مقام معظم رهبری در دانشگاه‌ها به مادران دانشجوی باردار. در این طرح کارت هدیه 1 میلیون تومانی و تسهیلات 15 میلیون تومانی برای مادر و سپرده 2 میلیون تومانی برای کودک در نظر گرفته شده. اینم اگه مثل وام ازدواج دادنشون باشه که باید کلی بدویی، اصل و فتوکپی بچه رو ببری بانک، 3 تا ضامن کارمند رسمی پیدا کنی، 3 برابر وزن بچه سفته بدی، یه دست و یه پاتم گرو بذاری، تازه آخرش هم وقتی بهت پولو میدن که بچه داره دفترچه اعزام به خدمتشو پر میکنه. کلا این بسته های ترویج فرزندآوری تا قبل از به دنیا اومدن بچه تشویقی محسوب میشه، بعد از اون دیگه بیشتر جنبه تنبیهی داره. پزشکی خودتون میدونید تمومی نداره، مراحلی که ادامه پیدا میکنه و هر مرحله هم سخت‌تر میشه. به خاطر همین تصمیم گرفتم که فعلا به فرزندآوری بپردازم. خب خدا رو شکر که گذاشتیش کنار. یه دکتر سهمیه‌ای کمتر، یه خطای پزشکی کمتر. همین شماهایید که مریض مبتلا به بواسیر رو عمل قلب باز میکنید، آخرش هم پنس و چاقوی جراحی و قیچی و نقص‌سوزن و انگشتر عقد و کیف پول و سوئیچ ماشین رو تو دل روده یارو جا میذارید. اسم اون پزشکای درست حسابی که درس خوندن رفتن دانشگاه هم خراب میکنید. شما عزیزان به جای پزشکی باید برید دنبال دام پزشکی، اونم به عنوان مراجع نه دکتر. هزینه اسباب بازی از هزینه همبازی بیشتره. اینا رو دیگه به چشم خودمون دیدیم. هزینه تولید و تهیه‌شون بله. اسباب بازی رو باید بری اسباب بازی فروشی 2-3 میلیون پول بدی واسه تهیه‌اش. هم بازی رو با یه لیوان شیرموز و خرما میشه مقدماتشو فراهم کرد. منتها تو بحث هزینه تعمیرات و نگهداری هم بازی خرجش خیلی بیشتر میشه. به علاوه کلا یکم هم سخت جای اسباب بازی خریدن برای کودکتون شبانه روز دست به زیب باشید و هر تهدیدی رو تبدیل به فرصت کنید. از قدیم و ندیم گفتن، راستم گفتن، اون کس که دندان دهد نان دهد. دندوناش هم نشون داد که ببینید چقدر نان داره. آخه مشکل اینجاست که متاسفانه همان کس که نان دهد دندان هم دهد. گاهی اوقات پیش میآید که جمجمه دهد ولی یه ارزن مغز هم ندهد. کتاب شازده کوچولو دوستان اگزوپری یه جا شازده کوچولو از روباه میپرسه که چجوری حماقتم رو نشون بدم. روباه به شازده کوچولو میگه تو همه چی اظهار نظر کن. البته من جای تو بودم قبل از خوندن شازده کوچولوی دوسنت اگزوپری کتاب بیشعوری خاویار کرمنت رو مطالعه می‌کردم، چون نصف اون سخنران‌هایی که شما گوخورا به عنوان استاد صداشون میزنید دقیقاً کارشون همینه، زرزر کردن در مورد همه چیز. این سلبریتی‌های اون موقع که از اونا دارن قهرمان می‌شدن برای شماها باز. فساد جنسی داشتن، همه الکلی، اهل مواد، قمارباز، یعنی این با زن او با خواهر ای با مادر او، اصلا همه اینجوری بودن. همه؟ حتی اونا که بوی گل سوسن و یاسمن آید و خمینی امام آب زنید راه رو خوندن؟ دیگه پا رو از تحریف تاریخ هم فراتر گذاشتین، دارین تحریف جغرافی میکنید. حالا این فضایی که تو تعریف کردی بیشتر به الان تایلند شبیه بود نه گذشته ایران. چون تا جایی که من میدونم مردم الان با ننه همدیگه کاری ندارن، بیشتر سر و کارشون با اقوام درجه یک که مسئولین لشکری و کشوریه. همین فیلم فارسی ها که من حالا خیلی هم ندیده بودم ولی همون مقدار که دیده بودم حالا قبل انقلاب 100 تا فیلم و سریال و برنامه تلویزیونی ساخته شده. اون لابلاش هم یه سری فیلم فارسی صحنه‌دار بوده که از قضا شما فقط از همونا خاطره داری که این نشون میده که اگر انقلاب نشده بود الان شما از کمر بخار شده بودی. مهدی طائب رئیس قرارگاه انبار مدعی شد هرگز در ایران بی‌حجابی نبوده و زنان از دوران ساسانیان محجبه بودند.
البته شما خیلی صلاحیت صحبت کردن در مورد ساسانیان و سامانیان و هخامنشیان و اینا رو ندارید. شما نهایتا باید در مورد عصر حجر و عصر یخبندان و قرون وسطا صحبت کنید، همون دوره هایی که در واقع هنوزم داخلش موندین. تولید ربات انسان نما با قابلیت گفتگو و تغییر حالت چهره توسط یک کمپانی بریتانیایی. ربات انسان نما؟ این که چیز عجیبی نیست. ما تو کشور خودمون آخوند انسان نما داریم، همه این توانایی‌ها هم داره، تازه برای بقیه دستورالعمل هم صادر میکنه. آرایشگاه‌ها احکامی رو، یعنی کارهایی صورت میگیره، مثلا برای از بین بردن موهای زائد بدن، اینجا هم زن اجازه نداره بدون ضرورت نگاهش به عورت زن باشه. خب تو میری آرایشگاه، طرف میتونه سقفو نگاه کنه و همزمان موهاتو بزنه؟ اپیلاسیون هم همینه. خب مگه اینکه رونالدینیو مرکز لیزر بزنه تو ایران تا مشکل شرعی پیش نیاد، چون فقط اون میتونه پشمای زیر بغل رو نگاه کنه بعد موهای یه جای دیگر رو هدف بگیره. یه چیزی تو مایه‌های شهردار تهران. یه کسی هم که از دفتر ما در واقع خدمت شما عرض کنم دستگیر شد، اصلا موضوع فساد نبود، موضوع از تو همون شبکه خرید اسلحه‌ای کرده. کلا توی شهرداری تهران افراد علاقه خاصی به خرید و حمل اسلحه دارن. حالا تا اینجاش خیلی ایرادی نداره، متاسفانه علاقه به امتحان کردنش روی اطرافیانشون توی حموم یکم مشکل سازه. علاقه هم نداریم شعارشو بدیم، علاقه داریم در مقام عمل راه‌های فساد رو ببندیم. جداً باورم نمیشه. یعنی قرار مجلس و قوه قضاییه و ساختمان ریاست جمهوری و وزارتخونه‌ها و سازمان‌های خصوصی و ارگان‌های دولتی و بانک‌ها و مؤسسات مالی و پتروشیمیا و شرکت‌های خودروسازی و سازمان انرژی اتمی و همه رو ببندین درشونو. مقامات مسئول در استان کرمانشاه نشر اشعه رادیواکتیو در بیمارستان امام رضای مرکز این استان رو تایید کردن. بفرما. بابا شما حتی استفاده صلح‌آمیزتون از مواد هسته‌ای هم خطرناکه برای بشریت. بعد انتظار داریم بذارن اورانیوم 98% غنی کنین کسی هم ازتون نترسه؟ سخنگوی دستگاه دیپلماسی خطاب به مقامات باکو گفت چیزی که باید مردم آذربایجان رو از اون بترسونید رژیم صهیونیستیه، نه ایران. نیازی هم به ترسوندن هست مگه؟ هر کی یه بار بشینه پای شبکه‌های ایران نماز جمعه رو ببینه که چجوری واسه 2/3 جمعیت کره زمین آرزوی مرگ می‌کنین، شب ادراری میگیره. خب یک نگرانی دارن که آقا من وقتی میام به محضی که من تو فرودگاه دستگیر نشم. چوب دو سر جایشی یعنی همین که الان ما تنها کشور در دنیا هستیم که نه اونایی که داخلشن میتونن راحت ازش برن بیرون، نه اونایی که بیرونن ازش میتونن با خیلی راحت برگردن داخلش. ما در حال ساختن کشتی نوح هستیم. کشتی نوح وقتی داشت ساخته میشد خیلی هم میگفتن یعنی چی حالا؟ این چه فایده‌ای داره؟ وقتی طوفان آمد معلوم شد این کشتی فایدهش چی بود. منتها کشتی نوح یه تفاوتی با این کشتی شما داشت. تو کشتی نوح از همه گونه‌های جانوری یه جفت سوارش بودن. تو کشتی شما متاسفانه فقط یه مش خر و گاو و گوسفند دیده میشه. در ضمن کشتی نوح کشتی نجات بود. کشتی شما سرنوشتش از کشتی تایتانیک هم بدتره. چه کنیم مردم قدرت بگیرن یک محور، چه کنیم مردم امید بگیرن یک محور دیگه. بذار فکر کنم. مثلا همین که هر از گاهی شایعه میکنید فلان قاضی مرده، فلان مسئول رو تخت بیمارستان بستری کردن، فلان آخوند سکته کرده، خب اینا خیلی بهشون امید میده. اگه ایشالا از شایعه هم فراتر بره و تبدیل به خبر موثقم بشه که دیگه حال همه رو خوش میکنی. تو 402 دوستان بایستی حال روز مالخرها در کشور حال روز ناخوشی بشه. البته مشکلات مملکت خیلی ربطی به حال روز مالخرها نداره، بیشتر به حال روز خود خرها ربط داره که چون احوال خودشون و آقازاده هاشون خوبه فکر میکنن حال مردمم خوبه و ملالی نیست جز استکبار جهانی. در سال گذشته ما عوامل تورمزای هم جهانی داشتیم، به ویژه با توجه جنگ اوکراین که بعضا تا حدود 30% هم آماری که دارن میانگین 33% کالاهای اساسی در سطح جهانی افزایش داشتن. تا زمانی که بحث اقتصاد جهانی و بازارهای جهانی و مسابقات جهانی و داروهای جهانی و واکسن جهانی و تکنولوژی جهانی و خودروی جهانی بود میگفتن نه ما میخوایم خودکفا بشیم، ولی تا حرف از تورم شد یهو تابع قوانین جهانی شدن. در نیمه دوم سال گذشته هم این ناآرامی‌ها و افزایش نرخ ارز ناشی از ناآرامی‌ها و جنگ ترکیبی و اقتصادی دشمن بود که در کنار عوامل ساختاری گذشته اومد عوامل تشدید بخش تورم شد. یعنی افزایش نرخ ارز به خاطر اعتراضات مردم بود؟
من یادمه توی اون نه اینوری که مردم میگفتن با بانک مرکزی و صرافی ملی کاری نداشتن، یه جای دیگر رو هدف گرفته بودن. نامه عذرخواهی حسن خمینی به دنبال حساسیت‌ها در فضای مجازی نسبت به ضرب و شتم خبرنگار ایلنا توسط محافظان نوه خمینی. میخواستم بگم آخه تو کی هستی که اصلا بادیگارد و محافظ دنبال خودت را بندازی، که دیدم نه، حق داری. با خاطره خوبی که پدر بزرگ گرامی دوسه مردم به ارمغان گذاشته، تو خیابون دست هر کی بیفتی تیکه بزرگت گوشته، انتقام اونم از تو میگیرن. گفتم آقا احمد آقا من میخوام عکس بگیرم. خب بگیر. آمدم لنگ برداشتم عورت امام رو پوشوندم، چون خودم میدونستم میخوام کامل بگیرم دیگه. یه دوربین کامپیوتر تمام اتوماتیک پیشرفته جهان رو داشتم. همین که دوربین کامپیوتر تمام اتوماتیک پیشرفته جهان رو دادن دست تو گراز که بری عکس قدی از جنازه بگیری، نشون میده حماقت و مدرنیته جاش توی همون مرد شورخونه است. شروع کردم عکس گرفتن، این لنزش میرفت تو میومد بیرون، میرفت تو میومد بیرون. هر چی با تلاش کردیم که این دوربین این تن زیبا و معطر مامو بگیره، دوربین نگرفت. هر جمله‌ای که میگه من فکر میکنم این دیگه احمقانه ترین و جفنگ ترین و مزخرف ترین جمله‌ایه که تا حالا توی عمرم شنیدم، اما تا جمله بعدی از دهنش در میاد میفهمم که نه، اشتباه میکردم. باز که تموم شد بنان رو پوشوندیم، دوربین من تک تیر بود، مسلسل نبود. حالا خودش شد مسلسل، تق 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 تق، انگار دوربین مثلا موتور داره. شروع کرد تق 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 گرفت. دوربین کامپیوتر تمام اتوماتیک پیشرفته جهان تک تیر بود، مسلسلی شد تق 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 تق. خودت کشتیش؟ مطمئنی دوربین بوده؟ چون من تا الان فکر میکردم کلیه دوربین های فیلم برداری و عکاسی موجود در بازار به دو دسته دیجیتال و آنالوگ تقسیم میشن. نگو تو دوربینا یه مدل لباس شخصی هم داشتیم. خدمت اهل دلی رسیدم، ایشون فرمودن که امام به شما میفرموده آقا رضا نگیری، من راضی نیستم بدنم عریان بگیری. شما زبان امام حالت نمیشده ولی دوربین زبان امام رو میفهمیده. خب اون دوربین کامپیوتر تمام اتوماتیک پیشرفته جهان بوده که زبون ایشونو فهمیده. تو گرازلی که اینجوری هم بهت میگفتن بازم نمیفهمیدی. اینم نمیفهمیدی، چون در زمینه درک و شعور تو خیلی میرسلیم‌تر از این حرفا بودی که بفهمی. گفتید 206 با این لنگروز فرقی نداره، رو میشه توضیح بدید؟ یکیش به درد شهر می‌خوره، یکیش به درد خارج شهر. زمین تا آسمون. نه سوال کردیم جواب می‌خوای یا می‌خوای چیزی بگی؟ نه آقا یه ذره خودتون یکی برای تو شهر خوبه که من بیرون شهر. نه دیگه باز اشتباه کردی. تفاوت لندکروز با 206 عین تفاوت لندکروز با خود توه. یکی به درد رانندگی میخوره، یکی به درد جرزلای دیوار. بقیه تفاوت‌ها و شباهت‌هاشون هم میتونید توی این قسمت چیز میز ببینین. آقای میرمرید، شما مگه حامی خودروسازی داخلی نبودین؟ چرا؟ خب هنوزم هستم. این مگه ماشین شما نیست؟ چرا؟ خب تولید داخله دیگه. بنز تولید داخله؟ بله تولید داخله، داخل آلمان. کلا خرید خودروی ایرانی مزیت‌هایی داره که خرید خودروهای خارجی نداره. چه مزیتی مثلا؟ مثلا سورپرایز و غافلگیری. خب شما یه 206 صندوقدار مشکی دنده اتومات سفارش داده بودید دیگه؟ بله درسته. بفرمایید. اینم یه پراید هاچبک سفید صورتی دنده دستی. اما ما که اینو ثبت نام نکرده بودیم. مهم نیست شما چی ثبت نام میکنید، مهم اینه که ما چی موجودی داریم. فعلا اینه. میخواید بخواید، نمیخوایدم نخواید. Take it or leave it. آقای میرمرید این که اسمش مزیت نیست. خب به چی میگید شما مزیت؟ این که ماشیناتون یه ویژگی منحصر به فردی داشته باشن که بقیه ندارن. خب دارن. خودروهای ما اولین خودروهای معنوی جهان هستند. بنز میتونه مثل پراید موجب افزایش ایمان و تقوا بشه و کاری کنه که انسان‌ها همواره به یاد خداوند متعال و ائمه معصومین باشن. یا خدا ترمز نمیگیره، یا خدا، یا حضرت عباس اربگم باز نمیشه، یا ابوالفضل لاستیکم ترکی، یا قمر بنی هاشم رفتیم رو هوا.
من منظورم آپشن واقعی بود. بله دیگه، آپشن واقعی هم داریم. چی مثلا؟ شما با بنز نهایتاً میتونی بستگانت رو ببینی، ولی با پراید رفتگانت هم میتونی ملاقات کنی. خوش آمدید. چه عجب از این طرفا. والا یاهویی شد میخواستیم بریم ویلای عمو اینا تو لواسون که مسیرمون خورد پیش شما تو قبرستون. خدمات پس از فروش هم داریم؟ بله، البته ما خدمات پس از فرو داریم. زمانی که ماشین رو کاملا فرو کرده باشیم بهتون. خریداران داغدار عزیز، قسمت خدمات پس از فرو آماده ارائه انواع هجله، آگهی ترهیم، پیرن مشکی، خرما و حلوای اعلا با 20% تخفیف به شما عزیزان می باشد. سلام، برای مراسم برادرم مداح میخواستیم. همون تیبا نقره‌ایه؟ بله. ببین تعطیلات بوده، الان سرمون خیلی شلوغه، مداح تموم کردیم. خب من الان چیکار کنم؟ همه سر خاک منتظرن، یکم مشتری مدار باشین. ای بابا، باشه حالا کارت را میندازیم یه جوری. شکو جان بیا اینجا یه لحظه. وطنم. نه وطنم نمیخوان، غمگینش کن. سروران عزیزی که در اعمال خاکسپاری یاری دادن، بار دیگر عرض تشکر دارم. چیز نیست، چیز میزا، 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 چیز میزا. سلام. احوال شما شده جان؟ احوال شما عالی. همه چی رو برا؟ بله، شما چه خبرا؟ این داستان یوتیوبت چی بود این هفته؟ من متوجه نشدم. این هجویج که من شما مگه برنامه منو توی یوتیوب نگاه نمی‌کنی؟ نه. نگاه نمی‌کنی؟ اینا آموزش زندگیه. اینا آموزش زندگیه عزیزم. اینا فقط برنامه‌ای که نیست من میذارم روی یوتیوب که. راست میگی، ببخشید. یه تیکاش دقت بکنی دیگه. تو مثلا عروسی این هفته آموزش عروسیه. عروسی رفتن. شما چه جوری بری عروسی که از در عروسی وقتی خارج شدی دیگه یه ذره برگردی خونه نری جهنم. این تو چه جوری میره؟ مثلا شوهرت مثلا میگه بیا بریم عروسی مثلا فلانی. من میرم آرایشگاه آماده میشم، اون واسه خودش اون نه اون نمیخوای بری تو مثلا نمیخوای بری. نمیخوام برم. آره یعنی مثلا اینه که تو مثلا ممکنه بری توی عروسی به گناه آلوده شی. نمیخوای بری. ولی شوهر میخواد به زور ببره. چه جوری میری؟ به زور ببره. میگه بیا بریم، میگم نمیام. بعد میگه بیا بریم، دفعه دوم که میگه من میرم بدو. یعنی چیزی به کتککاری اینا نمیکشه؟ نه میرقصیم اونجا. باید بزنین شل و پل کنید به همین راحتی که پا نمیشن برن عروسی که عزیزم که. میگم نگاه نمیکنی. این برنامه یوتیوبی ما آموزش عزیزان. این هجویج این هفته الان آموزش عروسی رفتن ببینید. لطفاً. آره. قانون کلیه و روشنم هست. مجلس عروسی مجلسی است که اگر در اون شرکت بکنه با اون سابقه‌ای که از اون افراد داره، صاحبان مجلس رو میشناسه، سابقه دارن دیگه، همش میداند که خلاصه این مجلس گناهه. دو کفه ترازو حسابرسی میکنه. از این طرف شرکت کنم گناهه، از اون طرف اگر بخوام شرکت نکنم شوهرم مرا اجبار میکنه، میکشه زمین باشه که من در مقابل شوهر نمیتونم مقابله کنم. یعنی بعد بیفتن به جون همدیگه زنه اگر زورش نرسید بره. خب یا بره تو نمازخانه اون تالار. بره تو نمازخونه تالار. بله اینجوریه. شما با غم و قصه و اندوه میری عروسی. همون جلو در میگی مبارک باشه، میزنی زیر گریه. چه عروسیه؟ آره دیگه میری مثلا بعد بپرسی نمازخونه کجاست، بری تو نمازخونه بشینی گوشتو بگیری تا عروسی تموم شه که بتونی برگردی خونه. این عروسی رفتن درسته. شما میرید اون وسط همینجوری قر میدی تا صبح. رو برانکارد بعد بیارنت خونه. خب این درست نیست. فکر کردم باید قر بدیم همش تا صبح. اشتباهت همینجاست. دوستان عزیز هم که میخوان از این به بعد عروسی یا مراسم خاصی رو حضور داشته باشن، این کانال یوتیوب من تشریف ببرید، برنامه ها رو نگاه بکنید، همینجوری بدون تعلیم و آموزش وارد عروسی نشید. نه همینجوری نشید. کمرتون میگیره، گردنتون رگ به رگ میشه، هزار تا اتفاق واسهتون میفته. به هر حال آموزش ها رو حتما رعایت بکنید. تو تلگرام آموزش داری؟ تلگرام چیزه؟ تلگرام دوستان پرسیده بودن آقا این تلگرام موقع برنامه ارتباط و اینا چه جوریه؟ بابا این کانال تلگرام شما میرید توش
هفته پیش زیر میز نشون دادیم. نه الان جایی نمیخوام نشون بدم. میری توش، اینجا ما سلام علیک داریم با شما، میگیم سلام علیکم، حالتون چطوره، خوش آمد میگیم، بعد دیگه بعدش اتفاقات دیگه میفته که نباید بیفته. نه میتونه بیفته، اونجوری نیست، ولی خب همینجوری. تلگرام هم که اینه، ولی خب الان در حال حاضر شما اگر میخواین عروسی برین تو تلگرام، من نمیتونم آموزش خاصی بهتون بدم. تو یوتیوب تو یوتیوب آموزش، تو تلگرام میتونید برید سلام علیک بکنیم اینجوری دیگه. تلگرام سلام علیک. بچه‌ها خیلی خوش آمدین، دمتون گرم، قربون تک تکتون برم، مرسی که دارید ما رو همراهی میکنید. شادی خانم شما هم یه پیام قربون شما برم، سلام به همگی، بوس بوس. بوس برای چی میکنه؟ بچه‌ها ببخشید اگر بوستون کرد. اینم از این. تمام شد. اینم از این. میشه عروسی رفتن. عروسی رفتن. من ببخشید من رعایت کن، تو رو خدا رعایت کن. واقعا من دیگه تحمل این من عذرخواهی میکنم. قانون شکنی‌ها رو ندارم. عذرخواهی میکنم. خواهش میکنم همراه ما. خب سوژه یاب امشب. سوژه یاب داره همینطور بهتر و بهتر میشه. امشب یه نوازنده تار، یک نوازنده تار چیره دست از دخترای بسیار با استعداد در ایران برامون یک تکنوازی بسیار زیبا داره که اگه موافقین با هم دیگه حتما با هم ببینیم. در یک فرصت مناسب مصاحبه هم باشون بکنیم. حتما خیلی خوشحال میشیم که اگه بتونیم باهاتون مصاحبه بکنیم، ولی حتما تلفنتون رو بذارین، مشخصات اینستاگرام یا هر چیز دیگه‌ای که می‌خواید در مورد آهنگتون، هنرتون بنویسیم، مثلا اسمش، عنوانش، خیلی کمک میکنه اینا، و ویدیوهای با کیفیت برای ما در سوژه یاب در تلگرام بفرستین. ممنون. شادی خانم فکر میکنم احتیاج به یک جراحی باید داشته باشی تو. آره دیگه. چرا من بیچاره باز؟ نه دیگه واقعا به نظر حالا بالاخره یکی اما اینجا احتیاج به جراحی داره. حالا یا منم، نه من که نیستم، من سیامک. بچه‌ها کسی از شما مهمون؟ شما جراحی کسی سراغ داری؟ بله ما موزیسین زیاد داشتیم توی برنامه. دکترم داشتیم. بله. ولی دکتر موزیسین نداشتیم. پوریا ثابتیان. چه دکتر خوشقد و بالایی هم هست. مخلصی، ارادتمند. تو به خاطر اینکه از ارتفاع بالا قشنگ میتونی مثل اتاق
کنترل یا برج مراقبت چک بکنی باید دکتر جراح شدی. سر یه تو اتاق عمل برات نگم، همه آدما من اینجوری وایسادم، همه باید برن رو پله وایسن دور و بر من. تخت مریض بر اساس من که نمیتونم خمشم بشینم که من وایسادم، همه رو پله و چهارپایه و مثلا نردبون و داستانی هست. بهتر از اینکه تو دلاشی. آره نمیشه اصلا، من باید صاف وایسم عمل کنم. خب چه خبر؟ خیلی ممنونم. خیلی از اتاق عمل اومدی یا؟ آره اون پشت نمیدونی چه خبر بود. چند نفر از بچه‌ها رو اونجا زد. من دیدم که دو تا بچه‌ها در واقع لنگان داشتن میرفتن عمل جراحی انجام دادن. پس لنگان پزشک موزیسین چرا چطور شد؟ چطور شد؟ دو کلمه بگو تموم شد. دو کلمه تموم شد. ببین واقعیتش اینه که من در سن 14 سالگی خب مادرم از دست دادم، ولی 2 هفته قبل از اینکه مادرم فوت بکنه یادش میگیرم قربونت برم بهش قول دادم که پزشک بشم. چه سالی بود؟ 14 ساله بود. سال 1375 بود. این به صورت تکنیکی سن طرف رو پرسیدم بود که من 41 سالمه. خب میگفتی برای نمیاد. بهت نمیاد. آره من واقعا 41 سالته؟ آره. خوش به حالت تو چرا انقدر خوب موندی پس؟ آره خیلی قصه خور. چه بلایی سر ماها اومده؟ چه اتفاقی چیکار کردن با ماها؟ ژنتیکه. ببین دیدی که خب مثلا یه سریا کلی شامپو و اینا استفاده میکنن و کرما و محلولای خاص و فلان اینا، بازم ریزش مو پیدا میکنن اینا، ولی یه سریا میبینی با مایع ظرفشویی موهاشون میشورن، هیچ اتفاقی نمیزنی شامپو معلومه. تو الان چی میزنی؟ مایع ظرفشویی شامپو؟ من از وقتی رفتم آلمان واقعا ریزش مو، من نمیدونم آبشه چی هواشه اصلا چه اتفاق، واقعا ریزش مو پیدا کردم، هم وزنم خیلی کم شد هم ریزش مو پیدا کردم. جدی بهت میگم آلمان یه شرایطی داره اصلا حال میده واسه ریزش مو، واسه ریزش مو وزن کم کردن. بعد خب تو این قولی رو که به مادر دادی رسیدن بهش و تحققش رو برامون تعریف کن چجوری؟ ببین خب شاید سخته دیگه وقتی تو 14 سالگی شاید زندگی تغییر میکنه، با خیلی چالنجایی برات پیش میاد که خب توقعشو نداشتی. بعد خانواده‌ام آمادگیشو ندارن، یعنی اینجوری نیستش. من پدرم جراح زنانه، برادرم اون موقع دانشجو پزشکی بود، سال 1 پزشکی بود و من خب تو دبیرستان بودم. این چالش برای کل خانواده سخت بود با توجه به اینکه یه جوان تینیجر 14 ساله است و میخواد که در واقع اون سیر و طی بکنه و اینا، همه نگرانن و این نگرانی باعث میشه که اووراکت بکنن یا خیلی اتفاقات دیگه بیفته. ولی خب شاید سختی بود، گذشت. کنکور رو شاید تو میدونی دیگه در ایران وضعیت به چه صورته. خب من از همون موقع موسیقی کار میکردم، یعنی من وقتی که وارد رشته پزشکی شدم درآمدی که داشتم از راه موسیقی بود، تدریس پیانو، تدریس گیتار. علاقه به موسیقی از قبل از 14 سالگی بود؟ آره. از چند سالگی؟ از 8 سالگی من شروع کردم. از 8 اونم سالگی. باز ایده مادرم بود. برای اینکه مادرم اعتقاد داشتش که بچه‌ها باید یک هنری یاد بگیرن که اگر مثلا در آینده تحصیلاتی نداشتن حداقل بتونن یه جای ساز بزنن و بتونن درآمد داشته باشن. چون خیلی از پدر مادرها فکر می‌کنن که آره بچه تابستونه بذاریمش یه سازی بزنه، یکم مثلا حالش جا بیاد. تحصیلات خود موسیقی چرا سخته؟ خیلی کار سختیه، خیلی کار سختیه، ولی خب این ایده بازم از خانواده اومد. بعد اون وقت تو خب مسلما علاقه هم داشتی به موسیقی که گذاشتنت بر اینستا، یعنی اینجوری نبوده که تو بلد نباشی بزنن و بعد به اینجا برسی. میخوام ببینم 14 سالگی وقتی قبول کردی که پزشک بشی به خاطر قولی بود که دادی یا به خاطر اینکه علاقه هم داشتی؟ نه، من زمانی به پزشکی علاقه‌مند شدم که در واقع سال 5 پزشکی بودم. تا موقع اصلا خیلی خوشم نمیومد، یعنی تا سال 5مش هم رفته بودی؟ آره تا سال 5 رفته بودم و خیلی وقتم چون تو پزشکی آدم بس هزاران صفحه مطلب بخونه، کلی امتحان بده و خیلی چیز نبودم، خیلی راضی نبودم دیگه که مثلا این همه سال درس بخونم، 7 سال بعد تازه بشم پزشک عمومی و غیره و غیره و غیره که حالا راجعش صحبت می‌کنیم. ولی سال 5 یه نفر رو احیاء قلبی عروقی کردم و فردا صبحش این به هوش اومد و با من حرف زد. و این اتفاق که برای من افتاد انقدر
جذاب بود که من همون لحظه واقعا تازه فهمیدم که ای من کجام، مثلا چیکار داریم میکنیم و این باعث شد که من همون لحظه عاشق پزشکی بشم و دید من نسبت به تمام دور و بر و اطراف و کارام عوض شد. چه عالی، چه عالی. چون داشتم به این فکر میکردم که به عنوان یک موزیسین با اون علایق و عشقی که مثلا یه پسر 14 ساله میتونه به موزیک داشته باشه، دوست داره مثلا موزیسین بشه، بعد یه قولی رو میده که باید یه مسیر کاملا 180 درجه مخالفش رو طی بکنه و این چقدر برای تو سخت بود؟ موسیقی رو همچنان ادامه میدادی؟ با موسیقی رو همچنان ادامه میدادم، کار آهنگسازی میکردم و خب ترجیح میدادم بیشتر تو استودیو کار بکنم. درآمدش خیلی کم بود. خب میدونی درآمد توی کار مثلا مجالس یا کارهای مثلا عروسی مهمونی و اینا خب خیلی بالاتره تا اینکه تو پیانو بزنی تو پیانو بزنی تو استودیو 10 ساعت 12 ساعت. 1/10 اون درآمد داشت، ولی ترجیح دادم اون کارو انجام بدم. حالا سلیقه‌ای، ولی واقعیتش اینه که اون کارو که ادامه میدادم و درآمدم هم از اون راه بود. و بعد از اون که خب من خیلی جا کار کردم، تو صدا و سیما کار کردم، رادیو کار کردم و حالا کار کنسرت خیلی انجام میدادم و با بندم تمرین میکردم تو اتاق خوابم. مثلا یه وضعیتی داشتیم اونجا ضبط میکردیم، مثلا کارت صدای آن بورد، مثلا امکانات نداشتیم. خب من از جای دیگه هم خیلی نمی‌تونستم امکانات. بعد خودت میدونی توی این کار وقتی میخوای به صورت حرفه‌ای کار بکنی تجهیزات خیلی گرونه. تو وقتی میخوای کار حرفه‌ای انجام بدی یه میکروفون میخوای بخری کلی هزینه شه و آدم وقتی دانشجوه خیلی کار سخت میشه. و خب ما اون موقع کار میکردیم، مثلا پدرم میومد میگفت چی کار میکنی با بند نشستید 100 ساعت سال تو الان 30 تا دوست دختر داشته باشی. گفتم آقا 30 تا گفتم آقا پدر یه مقداری چیز طبعش بلنده. آره میگفت تو الان یه کارهای دیگه بکنی، از زندگی لذت ببری و من واقعا لذتم این بود که با بند تمرین بکنیم، کنسرت بدیم و غیره و غیره. چند تا خواهر برادری؟ من یه برادر دارم. یه برادر؟ آره اونم متخصص بیهوشیه و موسیقی و اینا گیتار میزنه. موسیقی رو همتون مثل این که یه دستی آره اول پدرام شروع کرد، پدرام برادرم اول اون پیانو شروع کرد، بعد من پیانو شروع کردم، بعد اون دیگه پیانو نزد، بعد اون گیتار شروع کرد، بعد من گیتار شروع کردم، بعد خب اون ویولون شروع کرد. نه اون گیتار رو برای خب علاقه شخصیش گیتار میزد و سعی میکرد که باش حال میکرد دیگه. ولی من خیلی دیدم یه جوری دیگه من حرفه‌ای تر دوست داشتم. خیلی حرفه‌ای کار کردی تو فکر می‌کنم بیشتر آره من فکر می‌کنم تو خیلی جدی، یعنی اونقدری که دکترا پزشکی رو جدی نگرفته بودی تا سال 5 فکر کنم موسیقی رو شدیداً جدی گرفته بودی 8 سالگی. آره به خاطر اینکه بابا یه جایی ساپورت مالی رو خیلی کار قشنگی تو زندگی من کرد بابا و منو توی شرایطی قرار داد که من خیلی مجبور بودم به پول در آوردن و بیزنس این کارم فکر بکنم و توی بیزنس این کار تو باید بالاخره یک کوالیتی داشته و کیفیتی داشته باشی. حالا یه قسمتش روابط هست ولی یه جایی هم دیگه واقعا تو باید بتونی کارو انجام بدی. ولی البته ما باورمون نمیشه چون دیگه آره راست میگی. اصلا من هر چی داری تعریف میکنی اصلا نمیتونم بپذیرم که نه باید بزنی. نه اینجوری من اینجوری باور نمیکنم. من اینجوری به نظر من برای اینکه به همه ثابت بکنی واقعا به عنوان یک جراح چقدر در زمینه موسیقی و توانایی‌هات جدی بودی باید برای ما یه اجرا داشته باشیم. ما یه کوچولو فقط ببینیم مثلا ببینیم داری اشتباه نیوردیم مهمونو. بسیار عالی. ببینیم چه جوری مهمون اشتباه نیورده باشه.
جراحیش هم به همین خوبی باشه بیا منو همین الان رو همین میز جراحی نه قرار بود من جراحی دیدی حالا خودش تو احتیاجی نداری من نیفته واقعا جدی میگم، چون مریضایی که میان پیش من به عنوان جراح عروق واقعا اوضاع خرابه. جراح عروق. خب اینو واسه ما توضیح بدین، جراح عروق و مشکلات. آره مشکلات عروقی. اولا که خب کار یه جراح عروق برقراری خونرسانی در بدنه. یه تفاوتایی با جراح قلب داره. خیلی‌ها فکر می‌کنن چون جراحی قلب و عروقه، جراح عروق هم همون جراح قلب یا متخصص قلب، اینا فرق می‌کنن با هم. اون فقط در زمینه قلب و عروق قلبی کار می‌کنه، من تو کل بدن کار می‌کنم. هر جا گرفتگی عروقی باشه یا بیرون زدگی دیواره رگ بهش آنوریسم میگن، احتمالاً حتما شنیده اسمش. اونجاها من مشغول فعالیت هستم. حالا روش‌های مختلف، جراحی باز، جراحی کم تهاجمی اندوواسکولر و بیماری‌های وریدی. من تخصصم تو جراحی عروقه ولی یه فوق تخصصم بیماری‌های وریدیه، یه فوق تخصصم جراحی اندوواسکولری یا جراحی کم تهاجمی. چند تا تخصص داری؟ 3 تا. 3 تا تخصص داری؟ آره بس 3 تا فوق تخصص دارم. اینو نذاریم بره ها، اینو دیگه نگه داریم. این مهمون موندنیه. و اینا رو تو چه زمانی اینا رو که اومدی آلمان چقدر وقت داشتی؟ ببین من 30 سالگی اومدم آلمان. و حالا این داستان آلمان اومدنم خیلی جالبه. اگه کوچولو وقت داریم آره بگو. داستان آلمان اومدن من خیلی جالبه. من خب یه 10 ماه 11 ماه زبان آلمانی خوندم. مشکلاتی تو ایران پیش اومد، سوالای امتحان تخصص رو فروختن. خلاص اتفاقاتی افتاد که من تصمیم گرفتم از ایران برم. اینا اوضاع ایران اون موقع برای من اونقدر بد نبود. من اومدم آلمان و وارد فرودگاه هامبورگ شدم. زبان آلمانی هم خونده بودم دیگه، مدرک B2 زبان آلمانی بعد گرفته بودم اومده بودم. بعد تو خودت تو ایران مقایسه می‌کنی با دور و بریای خودت. دور و بریای خودم تو ایران اوضاع خیلی خوب بود، از همشون با سوادتر و همیشه رله صحبت می‌کردم و اونا همشون ریپ می‌زدن. من میگفتم آقا من برم آلمان دیگه ترکوندم. آقا وارد فرودگاه هامبورگ شدیم، این انانس کردن نمیدونم مسافران لوفتانزا، دیگه من بقیه‌شو نفهمیدم. آقا چی شد؟ من دیگه از فکرم فرودگاه اشتباه اومدم. داداش ما یه ایستگاه زودتر پیاده شدیم، اینجا یه جای دیگه من از زبانو نمیفهمم. گفتم خب شلوغه و کیفیت بلندگو بده و بهونه آوردم. رفتم سوار قطار شدم که از هامبورگ برم برمن، چون پوزیشن اول کاری من در شهر برمن شمالی بود، یه شهر کوچیکیه بالای برمن. و وارد قطار شدم و نشستم. این راننده لوکوموتیو یه چیزی دوباره گفت آقا من هیچی نفهمیدم، یک کلمه نفهمیدم. خیلی روحیه‌مو از دست دادم، دیدم اوضاع خرابه، اصلا وضعیت ناجور. رفتم یه قطارم اشتباه. اینجا تو آلمان خیلی از اتفاقات میفته که آدم قطار اشتباه یا قطار تأخیر داره، قطار اشتباه سوار شد، یه قطار اشتباه سوار شد، دیر رسیدم. هتل نمیدونم 3 ستاره بود چی بود اینا، شب ساعت 8 شب اینا تعطیل می‌کردن. هتلو؟ آره ریسپشن در رو می‌بستن میرفتن، چراغا خاموش. من ساعت 8:30 رسیدم و دیدم که در بسته است، چراغا هی نگاه کردم دیدم تابلو هتل واقعا درسته همونجاست. خلاصه وایسادم یه نیم ساعتی، زنگی هیچی وجود نداره. یه مسافری اومد گفتم اینجا ریسپشن نداره، گفت ساعت 8 میرن میبندن میرن. بعد وایسی تا 7:30 صبح دیدیم آقا بعد اون موقع هیچی، من دیگه تو پارک رو نیمکت بغل اونجا رفتم. آره دیگه چمدون دستم بود و چون موقع به سال 2012 بود، من موبایلم نداشتم گوگل کنی و حالا یه جای دیگه بوک کنی و نمیدونم. ما که کردیت که از ایران اومده بودم، نه حساب بانکی داشتم نه که بخوام جایی رو بوک کنم، جایی رو بلد نبودم، ساعتی اومدم. بعد دیگه دیدم دکتر مملکت رفته تو، البته به خاطر چیز نبوده، به خاطر مهاجرت کرده به هر حال. داستان مهاجرت آفرین خیلی نکته مهمیه. ببین مهاجرت کار سختی، 1-2 سال اول میخوری به در و دیوار کمونه میکنی، قشنگ به قول اون رفیقمون قورچت در میاد. خب این 1-2 سالو که بگذرونی بعد میبینی که خب با توجه نسبت به شرایط حال حاضر ایران و اون موقع که تازه به این بدی هم نبود، من اون موقع میگفتم ببین اون 2 سال که گذشت من گفتم من 20 سال جلو افتادم و راضی بودم از مهاجرتم، با اینکه آلمان کشوری نیستش که همه به عنوان مقصد اول انتخابش بکنن. خب تو کنسرت میذاری با مازیار فلاحی همکاری میکنی؟ آره. اون وسط جراحی چی میشه؟ زنگ میزنن؟ ببین خیلی اسکیجول پیچیده. آره دیگه، چون ببین تو به عنوان یک متخصص با 3 تا تخصصا رو داشتی میگفتیم، ما وسطش پریدیم. یکیش بیماری‌های وریدیه، یکیش جراحی اندوواسکولری، یکی درمان زخم. یعنی من جراح عروق هستم، این 3 تا اضافه تر. خسته نباشید. قربونتون. تمام. خب بعد این همه گرفتاری مثلا آره. تو با هنرمندای مختلف کار میکنی، خودت مثلا کارهای مختلفی رو انجام میدی.
زنگ نمیزنن آقا بیا سر مثلا اتاق عمل مریض؟ خب تو یه سری شیفتا داری، یه سری وضعیت مشخصه، صبح تا بعد از ظهرت که مشخصه، یعنی تو مثلا من الان صبح میرم مطب، از ساعت 7 صبح 7 و نیم صبح شروع میکنم کارمو تا ساعت 6 و نیم 7 شب و بعد که میام خونه دیگه اسکیجول برنامه‌های دیگه، حالا یه شرکت دارم که سری کار شرکت باید انجام بدم و کارهای موزیک رو انجام میدیم. یه موقع‌ها برنامه‌ها فشرده‌تره، مثلا نزدیک عید برنامه‌ها خیلی فشرده‌تره، ما خیلی برنامه‌ها با مازیار داریم، خیلی به قول معروف اسکیجول خیلی فشرده است. یه موقع یه مقدار خلوت‌تره، من میتونم واسه چیزای دیگه وقت بذارم. اورژانس وقتی به زنگ میزنه، آره اورژانس چی میگم؟ چیکار می‌کنی؟ هیچ دیگه، هر چی دستم باشه میذارم زمین میام بیمارستان دیگه. هیچ کاری دیگه نمیشه. اورژانسه. حالا شده مثلا واقعا تا حالا یه تجربه رو واسمون تعریف کن، یه خاطره رو تعریف کن که مثلا در حال زدن پیانو بودی، یه دفعه زنگ زدن گفتن پاش بیا. آره توی اینقدر پیش اومده سینا که وسط مهمونی نمیدونم جشن تولد، بعد از 3 ماه پیش دعوت شدی، اون روز حتی شیفتم نیستی، همکارت زنگ میزنه میگه آقا یه مریض اورژانسی اومده خونریزی، منم دست تنها به کمکت احتیاج دارم. تو این شرایط اصلا نمیتونی بهش بگی ببین من مهمونی ام فلان، بلکه من خودم درک میکنم چقدر اون الان تو استرس و فشاره و من اگه بهش بگم ببین من تولدم داداش ما اصلا یه حرفا نیست، تو مریض داره خونریزی میکنه، هیچی آقایون خانما خوش گذشت، حالا تا الان رسیدیم، خوش گذشت، من میرم بیمارستان، اگه کارم زود تمام شد برمیگردم، شام منو بذارین کنار، اگرم کارم تمام نشد که دیگه دفعه بعد هم دیگه میبینیم. خب پس شده؟ آره کنسرت هم شده؟ حالا تو مهمونی رو گفتی؟ نه برای کنسرت من از قبلش پلان میکنم، واقعا از قبل به تمام همکارا خبر میدم، همه چی رو کنسل میکنم، اون روز خاص همه چی مشخصه و دیگه اون روز من تلفنم خاموش. از این بعد اون وسط تو اینقدر با ظرافت و هنر موسیقی مینوازی، پیانو مینوازی، این کارهای دست و پام شنیدم. آره یه قسمت از کار جراحی رو ببین، من میدونم این از کجا آب خورده. از کجا؟ از کجا شما هاست؟ اونایی که اونجا نشستن با بچه‌ها نشستین، با بچه‌ها موقع تمرین خاطره تعریف کردی، خب ببین خاطره تعریف می‌کنی اینجوری میشه دیگه، میزنه بیرون. آره من میدونم از کجا اومده. یه قسمت از کار من واقعا امپیوتیشن‌ها و قطع کردن تو پاهای دیابتی، تو کسایی که خیلی سیگار میکشن یا سال‌هاست دیابت دارن، زخمای خوب نشدن، یه قسمت کار من در واقع قطع عضو و من نمیدونم واقعا شاید بالای 2500 تا دست و پا قطع کردم، ولی نرو منو تنها نذار، مگه میشه؟ آره ببین من راستشو بخوای اون زمانی که دارم این کار میکنم، حالا جدا از اینکه یک کتاب خیلی قطور تکنیک‌های آمپیوتیشن، خیلی فکر میکنم به اینکه چقدر با چه تکنیکی این کار انجام بدم، چون بعدن که پروتز برای مریض ساخته میشه باورتون نمیشه که چه جوری کوالیتی زندگی آدما تغییر میکنه با این آمپیوتیشن. مثلا طرف 9 ماه 10 ماه رو تخت خوابیده، نمیتونه راه بره، درد داره، از این پزشک به اون پزشک، شما 40 دقیقه عمل آمپیوتیشن براش انجام میدی، 2 هفته بعد پروتز و رو پای خودش وای میسته، اصلا انگار یه دنیای دیگر رو من وقتی علم. آره و علم منتظر معجزه نمیمونه. آره وقتی من اون قسمت رو میبینم و هر روز باش سر و کار دارم، خیلی راستشو بخواین ناراحت نمیشم وقتی دارم این کار رو انجام میدم، برای اینکه نتیجهش آره به نتیجهش خیلی فکر میکنم، نتیجهش مهمه دیگه، ته کار در واقع. حرف بدی گفتم؟ نه ناراحت میشم خیلی ناراحت. نه اتفاقا کار قشنگی میکنه دیگه. چیز نه اشکال نداره. به هر حال سوال اصلی اینجا بود که اون ظرافتی که در زمان پیانو با این کار این روحیت مشکل ما الان. موزیک اگر نبود من واقعا افسرده میشدم، چون تو فکر کن 7 سال پزشکی، 2 سال رفتم سربازی، توی خیلی وقتاش مرز عراق بودم، بعد 3 سال تو قسمت زنان کار کردم، دستیاری کردم، بعدش از ایران مهاجرت کردم، 7 سال رشته جراحی عروق، 3 تا 18 ماه 3 تا فوق تخصصا، تو تمام این سالها همش شیفت از صبح تا شب کار. اگه موزیک نبود من واقعا فکر میکنم تبدیل به یه آدم افسرده، بی انرژی، و الان خیلی با انرژی سعی میکنم کارام بکنم و تو صفحه اینستاگرامم هم نمیدونم حالا دیدین یا ندیدین، اصلا کانسپت من گود وایبزه، یعنی انرژی خوب. آره انرژی خوب، سعی میکنم با انرژی خوب ویدیوهای پزشکی بذارم، با انرژی خوب موزیک، باغبونی میکنم، یه سری کارهای دیگه میکنم، سعی میکنم تو سوشال مدیا هم این انرژی
خوب و گود وایبز رو داشته باشیم. تونستی بالاخره 30 تا دوست دختر بگیری یا نه؟ نشد دیگه. نشد. چند تا شد آخرش؟ نشد. به چه رکوردی رسیدی؟ ببین آره اصلا این یه داستان عجیبیه، چیز خیلی پس از مازیار بگو. از مازیار بگو. بهتره اونو بذاریم کنار. تجربه کار کردن با مازیار که یکی از فوق‌العاده دوست داشتنی. مازیار جدا از این که هم خیلی با صداقته، هم خیلی مهربونه، خیلی با احساسه، خیلی هنرمنده و تو با مازیار اول از همه به موزیک فکر میکنی، به موزیک، به ظرافت‌های موزیک، به احساس فکر میکنی، بعد به قسمت‌های بیزینسیش فکر میکنی که آقا بالاخره این بیزینسه. بالاخره شما نگاه کنید الان در طی دوران کووید واقعا به موزیسیان‌ها فشار اومد، به هنرمندا فشار. من به عنوان پزشک کارمو انجام دادم، چیزی کنسل نشد، تازه بیشترم شد. بعدش که اومد بعد از دوران کووید یه فاصله چند ماهه بچه‌ها تونستن کار کنن، کنسرت بزنن. خود ما هم توی دوسلدورف کنسرت گذاشتیم با مازیار و بعدش اتفاقات ایران اتفاق افتاد، دوباره موزیک برای یه مدت طولانی کنسل شد. من همش با خودم میگم بالاخره یه سریا شغلشون اینه، کارشون اینه. بنابراین کار با در کنار مازیار خیلی کار دوست داشتنیه و من این تجربه رو الان بعد برامون دوباره زنده بکنید. یعنی مازیارم که الان اینجا هست با کمال میل مازیار عزیز رو هم تشویق بکنیم. دیگه الان مازیارم اومده اینجا در کنارت، دیگه این هنرنمایی رو باید دو نفره اونجا برای ما با علاقه مفصل انجام بدیم. پس تشویقش کنید که اجراشون رو با هم داشته باشیم. همه میگن که تو رفتی، همه میگن که تو نیستی، همه میگن که دوباره دل تنگم و شکستی. دروغه، چجوری دلت میومد منو اینجوری ببینی، با ستاره ها چه نستی منو تو دوری ببینی. همه گفتن که تو رفتی ولی گفتم که دروغه، دروغه، دروغه. همه میگن که عجیبه اگه منتظر بمونم، همه حرفاشون دروغه، تا ابد اینجا میمونم بی تو و اسمت عزیزم. اینجا خیلی زود و کوره ولی خب عیبی نداره، دل من خیلی صبوره، صبوره. همه میگن که تو رفتی، همه میگن که تو نیستی، همه میگن که دوباره دل تنگم و شکستی. دروغه، چجوری دلت میومد منو اینجوری ببینی، با ستاره ها چه نستی منو تو دوری ببینی. همه گفتن که تو رفتی ولی گفتم که دروغه، دروغه، دروغه. همه میگن که عجیبه اگه منتظر بمونم، همه حرفاشون دروغه، تا ابدی
اینجا خیلی سوت و کوره ولی خب عیبی نداره، دل من خیلی صبوره همه میگن که تو نیستی، همه میگن که تو مردی، همه میگن که تنت رو به فرشته ها سپردی. دروغه مهمون ویژه هم داشتیم. حالا خود مازیار کی میاد؟ به زودی مازیار جانم مهمون ما خواهد بود. منتظر باشین. دوستان عزیز اگه احیانا جان خبرهای خوب داریم. هیچی خبر بگو، خبر خوب خودم بده. فصل جدید رو بعد خب به پایان برنامه این هفته رسیدیم. امیدوارم که این برنامه مورد توجهتون قرار گرفته باشه. به صورت آنلاین اگه می‌خواید برنامه رو تماشا بفرمایید یوتیوب، فیسبوک، توییتر، اینستاگرام و تلگرام ام بی سی پرژیا در خدمت شماست. کانال تلگرام بنده برای موارد حاشیه‌ای، برای موارد غیر حاشیه‌ای و آموزش و تعالیم عروسی رفتن و موارد دیگه کانال یوتیوب من با خوش‌صنعا و ویدیوهای دیگه. در رابطه با برنامه امشب و مهمونش و موضوعاتش هم اگر نظری کامنتی دارین میتونین زیر پست شادی جان توی پیجش و بنده توی پیج خودم میتونید هر چی دلتون میخواد بنویسید اون زیر.